درود، وقتتون بخیر. بریم با سراغ ادامه تحلیل‌های سر بزنیم به اتریوم، دامیننس تتر و حالا توتال هم یه نگاهی بندازیم. امروز تحلیل‌ها خیلی زیاد نیست چون حرکت خاصی هم از دیروز تا حالا نداشتیم که بخوایم تحلیل آنچنانی هم بگیریم. از تایم هفتگی اتریوم شروع میکنم. از دیروز فقط یکم ریزش بیشتری انجام دادیم، حرکت همچنان همون حرکت، تغییر آنچنانی نداشتیم. پس هفتگی اتریوم رو من دیتای دیگه اضافه نمی کنم بهش جز دیتای ADX که قدرت روانی نداره. DI ها هم دارن توی هفتگی حرکت نزولی ها بهمون نشون میدن، بخوان یک کلاس نزولی انجام بدن. جز این دیتای دیگه به من نمیده خود هفتگی، مگر اینکه بیایم ریزشیم وارد ارز شیم که کلا دیگه خنثی میشیم توی هفتگی و روانی نداریم. توی روزانه هم به همین صورت تغییر آنچنانی نداشتیم. گپ بین 63 93 اتفاق افتاده، کندل وارد این گپ شدن. تنکان و کیجن یک کلاس نزولی انجام دادن و جفتشون حرکت خاصی نمیزنن واسه ما. یک روند رنجی دارن بهمون نشون میدن. داخل ابرم هستیم، قاعدتا نوسانی نداریم. ADX کندل بارهای داره مساوی میزنه. دی آی هم به همین صورت نزولی هستن ولی صافن. ابرم باز 0 درجه شده و حرکت خاصی نداریم که بخوایم دیتایی هم ازش بگیریم. این حرکت رو به بالا 63 هم من بخوام اینجا بیام بکشم 63 تا کندل اینجوری، اینجا که این اتفاق افتاده یک دفعه کف از اینجا، ببین کف اینجا بوده دیگه، کف اینجا بوده، کف از اینجا یک دفعه منتقل شده به اینجا. این کفیه که حالا شکل گرفته دیگه، این کفیه که پایین ترین کف اینجاست، یعنی پایین ترین کف 60 تا و بالاترین سقف هم اینجاست. واسه همین یه حرکت رو به بالا اینجوری داشته. 93 هنوز تغییری نکرده. 93 رو اگه بریم ببینیم این میشه 93 از الان تا 93 کف اینجاست، سقف هم اینجاست. تغییری آنچنانی نداشته که بخواد حرکتی هم بزنه، واسه همین صاف مونده. گفتم مثلا اینم یه توضیح بهتون بدم. این میشه محاسبات خود ایچیموکو که اگه دوست داشتید میتونید یادش بگیرید. بعضی موقع به کارتون میاد، خیلی جاها هم به کارتون نمیاد. از دیروز تا حالا تحلیلی که دیروز من گرفتم تقریبا مثلا اینجاها بوده، ساعت 12 اینجا میشده که کندلا جون روانی نداشتن، همینجور ادامه دادن تا چند ساعت بعدش عصر اومدن. حالا اخبار یکم رو به پایین شیب بیشتری برداشته، یه شادوی زده دقیقاً تا پیوت پوینتمون و باکس سبز رنگمون، بعدش دوباره برگشته. فعلا داره توی کف هفتگی رنج میزنه. اگه کف هفتگی بخواد رو به پایین بشکنه میتونه تارگت های پایینتر رو بهمون بده. تارگت های پایینترمون هم میشه همین جاهایی که دیروز بهتون دادم. ADX هم رفته بالای منطقه، چه قدرت نداره. دی آی ها در عوض قدرت خوبی دارن بهمون توی اتریوم نشون میدن. از طرفی هم تنکان فاصله گرفته با کیجن، کندلا با کیجن 60 93 فاصله گرفتن، با ابر هم همینطور فاصله گرفتن. انتظار اصلاح رو دارن، اما چون اینجا این اتفاق داره رخ میده، اصلاح در جهت حال روند نزولیه که داره شکل میده، میتونم اینو داشته باشم که ما اینجاها یکی دو تا کندل دیگه حالا به نسبت رنج بزنیم تا خطوط بیان بهشون برسن، به کندلا برسن و بعدا رو پایین حرکتی رو داشته باشیم. یه همچین انتظاری هم میتونم نسبتا داشته باشم، چون میگم اینجاها فشار کمتر شده وایسادیم، انتظار دارم خطوط بیان به کندلا برسن، کندلا پا نشن برن رو بالا، مگر اینکه میگم یک دفعه جهت کلا بازار تغییر کنه، روند رو مثلا عوض کنیم. اسپن آ هم رو به پایین داره حرکت کنه، اسپن بی هم که فلت دید آنچنانی ندارم، واقعا تغییری نکرده بازار که بخوام عوض کنم دیدم نسبت به دیروز. همونجوری هستیم. شاید امروز مثلا یکم ملایم‌تر، مگر اینکه حالا سخنرانیایی که توی بیت کوین گفتن بیا تأثیری بذاره، حالا که بخوام یه جهتی بگیریم نسبت به بازار. بگن نه واقعا دید چنانی ندارم، ولی واسه اثبات چرا دید دارم. واسه اثبات به نظر من فرصت های خیلی خوبی میتونه باشه. اگه دوست داشتید اثبات تحلیل کنم واسهتون که بگم بیت کوین کی میتونه موقعیت خوبی واسه خرید بده، میتونید توی کامنت ها بنویسید تا واسهتون تحلیل اثبات ها بگیرم. اینجا واسه فیوچر داریم تحلیل میگیریم. خط پیوت پوینت هم امروز آپدیت کردم. به این صورت خط پیوت پوینت هم واسه لانگ اگه جهت بازار تغییر کرد اینجا میتونه موقعیت خوبی باشه. واسه شورت بعد از همینجا کف هفتگی میتونه موقعیت مناسبی باشه واسه یه پوزیشن هایی که قراره باز کنیم. 60 93 دارن کلاس نزولی انجام میدن، یه خلاف جهتی ها انجام دادن ولی خب اعتباری نداشته واسه ما. 63 داره رو به پایین حرکت میکنه، 93 فلت اسپن آ هم داره رو به پایین حرکت میکنه و اسپن بی هم فلت ADX داره کندل بارهای رو به بالایی میزنه، ولی چون بالای منطقه 40 هست خیلی شاید قدرتی نداشته باشه. ولی اگه روند برگرده به بازار، روند حالا نزولی برگرده به بازار، میشه کندل های رو به بالایی رو ببینیم توی ADX تا این سقف یه لولش میتونه باشه. ببینم اینجا چند درصد میشه، تقریبا میشه یه اینجا نصفش هم بکنیم
مثلا میتونه تا همین جاها اگه بخواد حرکت نزولی داشته باشه خیلی قدرت برگرده، مثلا 5% تا اینجا میتونه بریزه، واقعا ریزشش امکان پذیر هست، ولی ملایمش دیگه مقبولش مثلا ما 3% اینجاها میتونیم در نظر بگیریم که نصفه این 40% اینجا باشه واسه ما. فعلا میگم فاصله بین کندلاش از 93 اتفاق افتاده، بین ابر فاصله اوکیه ولی ابر آینده، ولی با ابری حال یکم فاصله زیاد شده واسه ما. انتظاری که واسه بیت کوین داشتم همینجا هم برقراره. اگه بخوایم حرکت داشته باشیم میتونیم این روند رو ادامه بدیم و رو به پایین حرکت کنیم، اگر نه بخوایم رو بالا بریم اینجا یک کوچولو رنج میزنیم و بعد ابر میشکنیم و رو به بالا میریم. تا اون موقع هم خیلی جا داره، کراسا باید انجام بشه، خطوط بیان فشرده شن، کلی زمان قراره طی بشه. توی نیم ساعته 60 93 گپی واسه ما شکل دادن، ریزش ها داره یکم کارش توی نیم ساعت خرابتر میکنه. تا اینجا که ADX قدرت نداشته، روند رنجی هم بوده، الان یکم روند داره نزولی تر بهمون نشون میده، قدرت هم یه کوچولو داره برمیگرده، سویچ ابر مثبت بوده، اگه بخواد حالا نزولی بشه بعد سریع سویچ نزولی ابر انجام بده. فاصله میگم خیلی بده توی 60 93. تنکان کیجن هم که اونجوری حالت خاصی ندارن، کیجن که فلت تنکان داره به پایین میره. یه دونه اینجا مثلا من میتونم باز اینجا هم یه باکس بکشم ولی پاک میکنم واسهتون، فقط میخوام بگم اینجا هم یه باکسی میتونم بکشم که بگم آقا اینجا هم یه روند رنجی داریم، چون روند خاصی نیست، نمیتونم دیدم چنانی هم بگم روند اینجا بوده که شکل گرفته، روند اینجا بوده که رفته بالا، اینجا بوده که رفته بالا. الان اینجا روند نداریم چون فاصله ها زیاد شده، یه روند نزولی هم داشتیم، اینجاها رنجش رو زده، اوکیه، میتونم مثلا معقولا در نظرش بگیرم، ولی رو به پایین و قدرتش رو داشته باشه. دامیننس تتر هم بخوایم بررسی داشته باشیم، هول و هوشن الان روی 434 هست، برن 4 ساعته حرکت رو به بالا خوبی ها زده که جا مونده، 63 جا مونده، 93 که فلت، تازه سویچ اپ صورت گرفته. نیازمند اینه که یک روند حالا برگشتی اصلاحی داشته باشه تا خطوط هم بیان این جاموندگیه رو برطرف کنن، مگر اینکه بخواد فیکش کنه که بعید میدونم بخواد حالا حرکت فیکی واسه ما رقم بزنه. اگه بخواد روند سودی شروع کنه بعد این سقف رو پرقدرت ردش کنه که باز سقف بالاتر هم داره که دیدی نمیتونن نسبتا بهش داشته باشن تا زمانی که اینجا رو نشکسته. ولی ADX هم که روندش رو طی کرده، DI ها به نسبت مثبت هستن. از طرف دیگه توی هفتگی گفتم اینو بهش اشاره داشته باشم، جای روند لانگی نیستیم، پس اگه هفتگی بخوایم نگاه کنیم هر لحظه انتظار برگشت روند توی دامیننس تتر رو میتونیم داشته باشیم، اصلا جایی نیستیم که بخوایم حرکت سودی داشته باشیم، مگر اینکه بخواد هفته ها طول بکشه، چند هفته طول بکشه، بخواد اینجا یه روندی شکل بده، اصلا جای مناسبی واسه روند نزولی، واسه روند سودی نیست، روند نزولی خیلی بهتر میتونه باشه. 4 ساعت هم که بهتون گفتم، حالا اگه هفتگی اوکی بده میتونه رو به بالا حرکت کنه، اگه نه میتونه برگشتی بزنه، چون 60 93 که چین شکار خودشون نزولیه، که جنسن هم که جا مونده، تنکان هم که یه شکارچی میتونه واسه ما رقم بزنه، اسپن بی هم که روندی ندارن، فقط داره فاصلهشون بیشتر میشه. توی یک ساعته روندی که میتونیم داشته باشیم ADX اینه که قدرت داره میخوره، دیای مثبت رو به پایین حرکت میکنه، دیای منفی تقریبا فلت شده، چینش و گارد خطوطمون سودیه، روند مناسبی یا میتونه واسه خودش رقم بزنه. اگه بخواد بیاد اینجا رو بشکنه، این سفر من میتونم در نظر بگیرم واسهش، اینجا بخواد بشکنه میتونیم رو بالا حرکت داشته باشیم، اگه نه بخواد حرکت نزولی داشته باشه با رد کردن این باکس میتونیم رو پایین حرکت نزولی هم روی دامیننس تتر داشته باشیم. به نسبت میگم شرایطو بعد چک کنید، دامیننس بیت هم چک کنید، خود اتریوم هم چک کنید. یه بار دیگه من هفتگی اتریوم من بخوام نگاه بندازم که دید بلند مدت بهتون بدم، ما داریم وارد اب میشیم، اگه وارد اب بشیم خب نوسان‌ها کمتر میشه، ممکنه یه حرکت شارپی رو قبلش بزنیم بعدا نوسان کمتر بشه، بهتره اینجوری مثلا بهتون بگم، تا نوسانی هم که میتونیم داشته باشیم تا اینجاها میتونه واسه ما رقم بخوره، مثلا 6% 5%، همون چیزی که بهتون گفتم میتونه رقم بخوره. توی هفتگی هم خب ADX هم واسهتون تحلیلش رو گرفتم. تحلیل خیلی کوتاه بوده امروز، امیدوارم تحلیل خوبی بوده باشه واسهتون، روز خوبی پیش رو داشته باشید، موفق و پیروز باشید.